بیننده‌های عزیز و گرامی، وارد فضای داخلی هتل ستاره هرات شدیم و نام خدا زیبایی فضای داخلی هتل چشم نواز. سالن محافل هتل ستاره هرات که 180 نفر میمانه همزمان میتونیم پذیرایی کنید. ختم قرآن باشه، دعوت‌های شخصی باشه، عروسی باشه، شیرینی‌خوری باشه و یا تولد باشه، استقبال خوب و پذیرایی خوب از مهمانان میکنیم. ساعتی بخش صبحانه میمانایی که به هتل اقامت دارن صبحانه به شکل بوفه رایگان بین سرویس میشه. ما فعلا وارد منزل اول شدیم که در مجموع هتل ستاره هرات 48 اتاق داره که از این 48 اتاق 9 دانه از او سویت وی آی پی و از این 9 دانه سویت وی آی پی 4 دانه از او یک اتاق خواب داره و دهلیز داره و سرویس داشتی و حموم آشپزخانه خینار داره. باز 5 دانه دیگه از این 2 اتاقه، یعنی 2 خوابه و آشپزخانه و حموم و سرویس داشتی و همچنان دهلیز خینار. به نام یاد خدای مهربان، سلام و وقت بخیری داریم خدمت شما بیننده‌های عزیز و گرامی، هموطنان عزیز و نازنین ما که این لحظه بیننده برنامه ما هستین. انشالله صحت و سلامت باشین، حال و احوال شما خوب باشه. خوش آمدین به یکی دیگر از برنامه‌های ما از شهر زیبای هرات. در این برنامه می‌خوایم که یکی از بهترین هتل‌ها در شهر هرات که جدیداً شروع به فعالیت کردن به معرفی بگیریم. هتل ستاره هرات و انشالله زیبایی هایی که در این هتل به کار گرفته شده، خدماتی که ارائه میشه برای هموطنان عزیز ما که از داخل و یا خارج از کشور میآیند و ارائه میشه برای از اونا به نمایش میگذاریم. انشالله بیننده ما باشید. بیننده‌های عزیز و گرامی، وارد فضای داخلی هتل ستاره هرات شدیم و نام خدا زیبایی فضای داخلی هتل چشم نوازه و از ابتدا که فضای سبزی که تزیین شده چشم هر مسافر و فردی که میخواد در اینجا اقامت داشته باشه برای چند شب به چشم می نشینه. واقعا چقدر یک فضای آرام، دلنشین، زیبا، مخصوصا برای عزیزانی که از خارج از کشور آمدن میخواین چند شب در هرات بمانند و زیبایی‌های هرات رو ببینن و یا هم از سایر ولایات میآیند شهر هرات باستان رو ببینن. واقعا چنین فضاهای، چنین هتل‌های به دل می‌نشینه، چون امو حس آرامش و حس همدلی برای از اونا انتقال میده. بیننده ما باشین، با منیجر هتل بیشتر صحبت میکنیم، امکانات، خدمات و آنچه که برای عزیزان ما که در این هتل میآیند ارائه میشه برای شما عزیزان تقدیم میکنیم. بیننده‌های عزیز و گرامی، جناب آقای صالحی منیجر هتل ستاره هرات در کنار ما هستند. می‌خوایم که این هتل رو بیشتر بشناسیم و معرفی این هتل جناب آقای صالحی خواهند داشت. خسته نباشین. سلام آقای عزت، خیلی خوش آمدین. اولا شما خوش آمدید به هتل ستاره هرات، از اینکه وقت خوب اختیار ما گذاشتین خیلی تشکر. سلامت باشید. ان شاء الله باشه، به خدمت هست. قربان شما. قبل از اینکه من مشخصاً بپردازم به خود هتل، اون چه که بیشتر چشم نواز
لباسایی که بالاخره همکاران جناب آقای صالحی در این هتل برتن کردن، لباس محلی با یک نظم بسیار خاص، یک رنگ بسیار مقبول و زیبا که بیشتر جلب توجه میشه و خیلی هم زیبا نمایش داده میشه. صالحی صاحب میخوایم بشنویم از شما درباره هتل ستاره هرات. هتل ستاره هرات همونطور که پیشتر شما گفتیم یک هتل تازه تأسیسیه که در حدود 2.5 سال زمان برد و به سرمایه هنگفته توسط تجار ملی، شخصیت خیری که تمام سرمایه خود به افغانستان بند کردن، بیرون از افغانستان نبردن تا اینجا چند نفر کار کنه ایجاد شده و تقریبا یک ماه هم از بیشتر نمیگذره که ان شاء الله استقبال خوب شده از طرف مردم. و لباس ها هم به خاطر جور کردن که ما اینجا یعنی میهمان نوازی اصیل ایرتی میخوایم که ان شاء الله برای هموطنان خود کسایی که اینجا برای میهمانی میان ان شاء الله مورد متفق. یعنی با خیال راحت وقتی وارد هتل میشن مثل که به خانه خود وارد شدن امور غم احساس راحتی بکنن. بخشایی که فعال در هتل ستاره هرات برای ما بگین و ما فعلا مقابل بخش ریسپشن یا اون پذیرش هستیم، اولین مکانی که یک مسافر و یک هموطن ما وارد هتل میشه و در اینجا مطمئنا مراجعه میکنه. بله، مهمانان وقتی که از سکیوریتی رد میکنن وارد بخش پذیرش میشن که اینجا ریسپشن مو راجستر میکنیم میهمانا، همون چیزی که قانون و امارات اسلامی ما براتون هم راپور میدیم و خودمان بخش حساب مالی و ریسپشن که این سابق تصفیه میکنن باز وارد اتاق میشن. بسیار خوب. دیگه نظر به همون اقامتی که در شهر هرات دارن به همون اندازه مراجعه میکنن و قیمت ها مطمئنا اینا برای اینا معرفی میکنن. و یک بخشی که در ابتدای ورودی هتل هست فکر کنم دوستان ما در اینجا کافه آماده میکنن، میتونیم بریم و بگیرم. بله جناب آقای نیکزادی هم کافه هتل ستاره هرات هم جوزخانه که بیش از 10 کافه دارن، هم کافه سرد هم گرم و جوسای طبی هم خدمت میمون عزیز قرار داره اینجا. چرا نام خودم تمام امکانات مورد نیاز در اینجا هست و فرد کاملا حرفه‌ای در این بخش استخدام شده. دقیقاً. طوری که شما هم گفتین همچنان دمنوش های مختلف اینجا برای مهمانان، هواهای مختلف در اینجا هست و بسیار هم عالی مهمان نوازی میشه. و در مقابل یک بخش هست که مهمان‌ها در اینجا میآیند و جالبتری که ما در ابتدا هم گفتم فضای سبز در اینجا کار گرفته شده و مهمان‌ها در موقعیت و یا محدوده‌ای که در وسط گذاشته شده میشینن و قهوه یا چای که دوست دارن نوش جان میکنن. اینجا مهمان‌ها که میان بعضی که راجستر میشن اینجا باز جوس کافه رایگان برنامه میدیم، میتونن اینجا نوش جان بکنن. همچنان مهمانایی که اینجا به اتاق اقامت میگیرن اگه کدام دوستی به دیدن نام پلیسی هتل اینه که ما اجازه نمیدیم که داخل اتاق برن، همینجا که میشه که با هم دیدار کنن و صحبت داشته باشن. خودم بسیار خوب. همین فضای آرام و دلنشین برای از اونها در نظر گرفته شده. بسیار خوب. و آنچه که باز هم در ورودی هتل در نظر گرفته شده جناب صالحی صاحب بفرمایید، اما ظروف سنتی و اصیل مردم افغانستان هر کدام بسیار زیبا اینا تزیین شده، دکور شده و واقعا چشم نوازه. مثل من که پیشتر اشاره کردم جناب رئیس ما که هست که علاقه خاص به وطن دارن. بله. و تمام امکاناتی که با هتل ستاره هرات استفاده شده همگی وطنیه. بیشتر کوشش کردم چیزی که وطن هست امور انعکاس بدیم و به جهانیان نشان بدیم که ما به وطن علاقه دارن و همین خاطر بازی هم چیزای تاریخی که هست از قدامت چندین ساله در جمع‌آوری کردیم و اینجا به نمایش گذاشتیم، چون اینجا بیشتر مهمانان خارجی میان با استقبال خوبی هم شده از طرف از اون. خیلی عالی. از همه مهمتر فضای بسیار آرامی داره، گرچه در موقعیت مرکزی شهر هرات چوک سینمای ولایت هرات موقعیت داره هتل، اما فضای داخلی هتل بسیار فضای دلنشین و فضای بسیار آرامی هست و دور و بر فضای داخلی هم برگ‌های بسیار سبز و زیبایی به کار گرفته شده تا احساس آرامش بده. بفرمایید صالحی صاحب بیشتر بریم و مابقی بخشایی که در اینجا هست به معرفی بگیریم. در اینجا باز هم همچنان فضای سبز اما میتونن مهمانا در اینجا هم بشینن چه شکل؟ این جایی است که برای استفاده از سیگرت کسی سیگرت میزنه داخل اتاق اجازه نیه، چون اعلان عریق داره نمیتونن سیگار بکشن، با فضا بسته بزنن اجازه ندارن. باز میتونن از اونجا استفاده کنن که به مزاحمت بده که مهمانا نشه. یعنی تمام اون معیارها در نظر گرفته شده که مهمانا و فردی که میاد در هتل اذیت نشه و کدام مزاحمتی برای از ایجاد نشه. و در جای
سالن داخلی هم دوستان می‌بینیم که مکان‌هایی برای مهمان‌ها در نظر گرفته شده که اگر تعداد زیاد بود در این موقعیت، اگر کم بود در گوشه‌های مختلف، موقعیت‌های مختلف میتونن بشینن با دوستا در بین روز قهوه، کافه و گلاس چای بخورن و از فضا لذت ببرن. بسیار خوب. بخش بعدی هتل کجا خواهیم؟ هتل ستاره هرات 2 سالن داره، 1 سالن کلان داره برای همایش که 180 نفر گنجایش داره و 1 سالن خردی که تقریبا 40 نفر گنجایش داره. 1 سالن برای کنفرانس داریم، برای 30 نفر که بالا میرم میبینیم. فعلا میریم سالن کلانه که برای 180 نفر میتونیم گذاری کنیم ببینیم. جناب صالحی صاحب عزیز، درباره سالن بسیار زیبایی که فعلا هستیم برای ما بگین برای چی مناسبت‌های و چی بخش از هتل؟ جناب آقای نگزاد عزیز، این سالن محافل هتل ستاره هرات که 180 نفر میمانه همزمان میتونیم پذیرایی کنیم و فعلا که به شکل یو چیندیم چون ما چاشک محفل داشتیم باز این خاطرش برای 50 نفر فعلا ما دیزاین کردیم. برای 180 نفر گنجایش داره، ختم قرآن باشه، دعوت‌های شخصی باشه، عروسی باشه، شیرینیخوری باشه یا تولد باشه، استقبال خوب و پذیرایی خوب از مهمانان میکنیم ان شاء الله. 180 نفر در اینجا بله برای مهمان جا هست و تزیین میشه. خیلی فضای بسیار خوبی داره این سالن، تمام امکانات در اینجا در نظر گرفته شده. بله، ما قسمی که شما اشاره کردین سیستم گرما و سرما از هم ایسی هم کولره و ان شاء الله از هیچ امکانات اینجا کم نداره و هم امکانات داره. حتی برای جلسات عمومی هم که در اینجا هست این فضا آماده میشه و در نظر گرفته میشه. بسیار عالی. بله، و خدماتی که به سالن داره ما چای به صورت رایگانه، آب معدنی به صورت رایگانه و چیزا دیگه که باز محفل دارم میدوش خود از اینا میشه که تکس میدن و پول غذا خور میدن. فقط آب معدنی و چای ما رایگان برنامه میدن. گشت شاید در سایر مکان‌ها اینا هم جزء همون هزینه باشه که دریافت میکنن، اما خب فعلا همین سالونای خود دوستا بیشتر برای محافل ختم قرآن و همچنان برای شیرینیخوری‌ها و محافل خوشی بیشتر مورد توجه استقبال قرار میگیره و حتی دروازه ورودی از این سالون هم از بیرون فکر کنم که جدا هست. در نظر گرفته شده که یعنی وقتی محفل چیزی باشه مستقیم مهمان میتونن از اون دروازه وارد از این سالون بشن. خب میریم دیگه بخش رو با هم دیگر میبینیم و برای دوستا با معرفی می‌کنیم. درباره از این بخش بگین برای مسالیسه. جناب آقای نگزاد، بخش صبحانه میمونایی که به هتل اقامت دارن صبحانه به شکل بوفه رایگان به اینا سرویس میشه. یعنی جزء خدمات هتل که رایگان هیچ گونه هزینه نیست. ساعت 7 صبح تا به 10 بجه دروازه بوفه بازه، میتونن میمونا ما استفاده کنن. معمولا برای صبحانه چی در نظر گرفته میشه سالیسه؟ ما بیشتر از لبنیات‌های وطنی استفاده میکنیم، از پنیر محلی، از شیر محلی و همچنان از خامه محلی استفاده میکنیم و سبزیجات هم ترکاری با چیزا هم داریم. سالات برای صبحانه بعضی میمونا که رژیم دارن میتونن از اون استفاده کنن و کباب سینی مرغ و چیزا هم هست. چرا؟ یعنی وقتی هم تکس اتاق پرداخت میکنه شامل از این خدمات میشه. به صورت رایگان بله. و همچنان جوس و کافه و اینا هم برای رایگان سرویس میشه صبح. بسیار عالی دیگه، با هزینه بسیار کم این همه خدماتی که شاید هر کدام از اون یک هزینه جداگانه هزینه سنگینی داشته باشه باید پرداخت بکنه، اما در اینجا رایگان دریافت میکنه. فضا هم فضای آرام بسیار دلنشین و دوستا هر تعداد نفر که باشن میتونن بیاین کنار از این میزا بشینن و صبحانه خود نوش جان بکنن و مهمان بکنن. خیلی عالی و دوستا بیننده ما باشین. بریم سایر بخشا و خدماتی که در این هتل هست با جناب صالحی صاحب میبینیم و به معرفی میدیم.
جناب آقای نگزاد، ما فعلا وارد منزل اول شدیم که در مجموع هتل ستاره هرات 48 اتاق داره که از این 48 اتاق 9 دانه از او سویت وی آی پی و از این 9 دانه سویت وی آی پی 4 دانه از او یک اتاق خواب داره و دهلیز داره و سرویس داشتی و حموم آشپزخانه خینار داره. باز 5 دانه دیگه از این 2 اتاقه، یعنی 2 خوابه و آشپزخانه و حموم و سرویس داشتی و همچنان دهلیز خینار داره که ان شاء الله میریم با هم. دهلیز بسیار فراخی که و یا همون راهرو بسیار کلانی که هم آرامه و هم مزاحمتی برای مهمانان نمیشه. خدا هر تعداد فامیل و یا هم مسافری که در هتل بیایه فکر نکنم که اتفاق بیفته که کمبود جا شما مواجه بشه. نه ان شاء الله اتاقمون بیشتر یا 2 خوابه یا 3 خوابه و 1 خوابه خیلی کم داریم. بسیار عالی، بسیار خوب. و به نمایندگی به چند اتاق هم می‌بینیم خدماتی که در اونجا هست و بالاخره امکاناتی که در هر اتاق موجوده. درسته. اتاقی که میهمان داریم ان شاء الله میتونید ببینید. بسیار خوب، بفرمایید. خوابه این اتاق ما برای شما نشان دادن که فعلا مسافر نداشتیم، مهمان نداشتیم و همونطور که می‌بینیم مجهز با ایسی، تلویزیون، یخچال، دیگه میز و صندلی و یک تخت خواب 1 نفره داره. خیلی عالی و تمام امکاناتی که برای یک فرد نیازه در اینجا همون امکانات در نظر گرفته شده، از جمله ایسی در فضای گرم، فضای سرد و همچنان تلویزیون اگر لحظات خاصه باشه سرگرم باشه تلویزیون ببینه و حتی فضای آزاد، پنجره در اینجا هست برای لباس اگر داشته باشه در اینجا و یخچال هم در اینجا هست. درسته؟ همچنان وای فای رایگان 24 ساعت وای فای رایگان هم دسترس داره. اینا دیگه از اون خدماتی که حتی برای اتاق 1 نفره و 1 خوابه هم در نظر گرفته شده. بله، میهمانی که اینجا اقامت میگیره دیگه چای هرچی خواسته باشه رایگانه، کافی رایگانه ان شاء الله که صبحانه هم رایگانه. صبحانه هم قبلا گفتم رایگانه و سرویس بهداشتی و حمام هزینه میشه که بسیار خوب در طرف میشه و دیگه نیاز اینه که حتی از اتاق خود بیرون بشه با این کار. حتی اینجا گرم و سرد 24 ساعت هست. بسیار این سویت‌های وی آی پی 2 خوابه مانه که حال پذیرایی خور داره، آشپزخانه خور داره و همچنان اتاق خواب 2 اتاق خواب داره. 2 اتاق خواب داره. بله. اتاق خواب بسیار برابر و مقبولی. اتاق 2 خوابه دیگه. بله، اتاق 2 خوابه و مجهز به ایسی و همچنان حمام و سرویس بهداشتی خورم. هر اتاق جداگانه داره. بله. خیلی عالی. بسیار عالی. اتاق بعدی هم به این شکل درسته؟ بله. بسیار خوب. و گرما و سرما او گرما سرد دارن و امکانات گرما و سرمایش هم مجهز هست. سرمایش هم دیگه احساس کمبودی نمیکنه. ان شاء الله کمبودی نیست. بسیار خوب. معمولا بیشتر شاید برای فامیل های بله باشه دیگه. فامیلایی که بیشتر از 2 نفر و 3 نفرن خیلی مجهز. همین شکل اگه خواسته باشیم اتاق رو ببینیم. بسیار خوب. اتاق بعدی هم همین ترتیب و امکانات این اتاق بعدی داره. بله. و ما هتل ما تجربه کردیم برای همکارا که یک شام اگه میمون هست صبح روزیا تبدیل میشه.
خب یعنی برای نمیمانه باز روزه ما مجددا نمیاریم میمانیم شوشته. یعنی مثلا ساعت رو بداشت ان شاء الله ما خیلی بلد خیلی در نظر گرفتیم. بسیار عالی. این بود دیگه نمونه از سویت‌های VIP. بسیار خوب. و در مقابل هزینه‌ای که دریافت میشه دوستا واقعا امکانات فوق‌العاده‌ای در نظر گرفته میشه. بگم یک آشپزخانه که بسیار کوچکه که اگر بدون حواس کرد بله. گرچه چای و کافه و صبحانه رایگان از طرف خود ما سرویس میشه، بازم اینجا آشپزخانه برای در نظر گرفتیم که خود ما باز خواسته باید چیزی برای خود جور کنن آشپزخانه است. معمولا فامیلا چه در از گاهی اگر چند شب گمانن یک وعده غذایی عصرانه دوست داشتن در اینجا غذا از بازار بیارن گرم خواسته باشن بخورن امکانات هست. خیلی بسیار خوب. بفرمایید که اگر بخش دیگر هم هست رو معرفی کنید. بیننده‌های عزیز و گرامی، هموطنان بسیار خوب و نازنین، این بود برنامه ما از هتل ستاره هرات. بخش‌های مختلف، خدمات و امکاناتی که برای هموطنان عزیز ما، مسافرین محترمی که تشریف میارن به هتل با امکانات بسیار عالی و فوق‌العاده خوب در نظر گرفته شده. فضای بسیار عالی و واقعا افتخار میکنیم به وجود سرمایه‌گذاران و تاجرین عزیزی که در وطن سرمایه‌گذاری میکنن. همچنین امکانات و امتیازات در اختیار حتی عزیزانی که خارج از افغانستان هستن و تشریف میارن به وطن. چنین فضای بسیار آرام در نظر گرفتن برای از اونا. جناب سالی صاحب گرامی تشکر، زحمت کشیدین، واقعا خوشحال شدیم. سلامت باشین، بخیر باشین، دست شما درد نکنه. انشالله که همچنان در مسیر خدمت به هموطنان عزیز خود موفق باشین. تشکر از شما، سلامت باشین. و جا داره تشکری و قدردانی داشته باشین از شما عزیزانی که بیننده برنامه ما بودین از هتل ستاره هرات. از شما دعوت میکنیم که اگر در شهر هرات عزیز و هرات باستان تشریف آوردین حتما بیاین سر به این هتل بزنین و فرهنگ مهمان نوازی افغان ها مخصوصا هراتیان عزیز ببینین. شب روز شما خوش. تا گزارش و برنامه بعد الله حافظ و نگهدار شما باد.